سلام و عرض ادب. محمد احمدزai با یک جلسه جدید خدمت شما دوستا قرار دارم. خب اینجا یک لیست دیگه ما شما پراپرتی منیو داریم. پایینتر باز به نام کانتکست منیو رو براتون میگم. خب در پراپرتی منیو ما شما یک چیز به نام سیو اس داریم. همین عکس دوباره اگه بخوایم در یک جای دیگه کپی سیو بکنیم، میگیریم سر سیو اس کلیک میکنیم یا شارتکت کنترل اس فشار میدیم. از ما پرسان میکنین کپی عکس در کجا میخواین ذخیره کنین. مثلا میگم در دسکتاپ. زمانی که سیو برش میگم آل سکند در دسکتاپ اگه بریم یک کپی از عکس در اینجا هم چی شده؟ سیو شده که با سیو اس کارا میتونیم انجام بدیم. دیگه ما شما یک چیز به نام اسلاید شو داریم. اسلاید شو رو زمانی کلیک میکنیم یا شارتکت F5 فشار میدیم، اسلاید شو عکس ها آغاز میشه. یعنی عکس ها خودش اتوماتیک پشت دیگه به نمایش گرفته میشن. مثلا شما با فامیل نشستین، با تلویزیون لپتاپتون وصل کردین با LCD، فقط میخواین که عکس ها اتومات بیاد بدون از اینکه نیاز به کلیک داشته باشین یا خودتون پریویس نکست کلیک بکنین، عکس ها اتومات میاد. اینجا زمانی که بخواین عکس زودتر برین از موعد تایم مشخصش میتونین اینجا نکست کلیک بکنین یا عکس قبلی پریویس کلیک بکنین یا از طریق کیبورد ایرو کیز فشار بدین، رایت ایرو، لفت ایرو، عکس قبلی رفت دوباره بیاریم یا اسلاید شو رو موقتا استاپ بکنین. یا اینجا بالای اسلاید شو در بعض اسلاید شو ها ما میتونیم بالایش میوزیک هم داشته باشیم، اما صدای میوزیک شکم زیاد بسازیم و میتونیم از حالت ریستور رو قرار بدیم، یعنی تو کامل فول اسکرین نشانش نده، یک حالت تقریبا ریستور داشته باشه. حالت ریستور باز ما رو میتونیم موو بکنیم، ماکسیمایز ریستور بسازیم، در این حالت ها قرارش بدیم. اگر میخوایم از این حالت خارج شیم برش میگیم اگزیت اسلاید شو و اسلاید شو در نهایت خارج میشیم. چیز به نام ریسایز ایمیج داریم. اگر بخواید اندازه از این عکس تغییر بدین، من در بخش ریسایز ایمیج پرسانتون میکنین که بر اساس فیصدی و کار میکنین یا بر اساس پیکسل و کار انجام میدین. در اینجا انتخابش میکنین، مثلا برش میگم که عرض عکس مثلا شوه 1000 پیکسل. کوالیتی عکس میتونیم انتخاب بکنیم، مثلا لو باشه 25 کیبی سایز میگیره، مثلا در میدیم باشه که 64 کیبی میشه، های باشه یا های کوالیتی باشه. خب من میگم های باشه نورمال 141 کیبی رو بگیره. فرمت عکس با دیفالت جی پی جی هست، میتونیم رو پی ان جی بسازیم، پورتبل نتورک گرافیکس بسازیمش یا بی ام پی بسازیم که در پینت باشه یا تی اف باشه. این فرمت ها رو قبلا در پینت براتون تشریح کردیم. برای فعلا هم جی پی جی رو میگیریم و کرنت سایز. اینجا کرنت سایز، نیو سایز داریم. سایز قبلی عکس که ما شما انتخاب کرده بودیم در کل بود 1444 ضرب 1280 پیکسل بود، 138 کیلو بایت سایز گرفته بود، جای گرفته بود. اما برای فعلا سایز عکس ما کوچک ساختیم، اما بازم سایزش کلانتر شد. دلیل چیز کوالیتیش ما بالا بردیم، کوالیتی عکس بالاتر انتخاب کردیم، دی پی آی بالاش مصرف رنگ بیشتر شد. از خاطر سایزش از بیشتر چیز هست، بیشتر که ما شما مثلا بیشتر رو میدیم میگرفتیم، در بیشتر که میدیم بود اگر در این حالت می بود در این سایز 71 کیبی باید میشد. خب ما از سیو گفتن همین تغییرات بالای چی میشه؟ سیو میشه. بعد از این ما شما چی داریم؟ بعد از ریسایز کپی داریم. کنترل سی شارتکتش هست. اگر بخوایم ما شما کپی بکنیم و در هر موقعیت خواسته باشیم کلیک راست بگیم پیست یا کنترل وی رو فشار بدیم، برای ما شما کپی اون مکس چی میکنه اونجا پیست میکنه، چون قبلا کپیش موجود بود دوباره در سر زمون ریپلیس شد. اگر بخواین آدرس عکس کپی بکنین، اینجا میتونین برش انتخاب بکنین از این قسمت ها به نام کپی پد. کنترل سی عکس کپی میکنه، کنترل شیفت سی آدرس چه کپی میکنه. حالا اگه ما شما بخوایم بریم این آدرس زیر در هر برنامه در هر جای نیاز بود، کنترل وی یا پیست فشار بدیم، میبینیم که آدرس کپی شده عکس برای ما شما پیست میکنه در اونجا. بعد از اون ما شما یک چیز دیگه داریم به نام set as. در قسمت set as اگر ما بخوایم مینیمی عکس در لاک اسکرین کامپیوتر، زمانی کامپیوتر نو روشن میکنیم پسورد که میتونیم مسافر به نام لاک اسکرین و لاگین اسکرین میگن. اگر ما بخوایم مینیمی عکس در اونجا ست بکنیم برش میگیم لاک اسکرین. اگر بخوایم در دسکتاپ در روی اسکرین کامپیوتر هم عکس نشان بده باز میگیم از دسکتاپ بک‌گراند. میبینید که در روی دسکتاپ کامپیوتر هم عکس برای شما اینجا آورد. اما اگر بخوایم این عکس برای شما در این قسمت بره با جای لوگوی خود اپلیکیشن بره، باز میگیم برش چی میگیم؟ اما یک کار اول باید بکنیم، بالای لوگوی اپلیکیشن کلیک راست میکنین، در قسمت مور میرین، اول اینی رو آن میکنین، turn live tiles on. حالا که آن شد اینا در اینجا عکس بر ما نشان میده. ما عکس عوض میکنیم، مثلا میگیم بر ما اینی عکس نشان میده چون اون عکس آلردی هست اینجا میریم انتخاب میکنیم turn as tile app. با محض کلیک کردن حالا اینجا که ما شما بریم سکن این عکس چی میشه؟ عوض میشه. حالا عکس جدید ما شما من حیث لوگوی فوتوز انتخاب کردیم، اما گفتم در زمانی رو نشان میده برای ما شما که یعنی آف نباشه، آن باشه. اگر آف باشه باز لوگویش نشان میده. پس عکس زمانی که ما شما میخوایم ست بکنیم، اگر در صفحه لاک اسکرین بخوایم کلیک میگه در صفحه لاک اسکرین بر ما میره، یا بک‌گراند کامپیوتر براتون انتخابش بکنه، یا بک‌گراند خود اپلیکیشن باید، یعنی به جای آیکن رو براتون بیاره. قسمت دیگه ما شما به نام شیر داریم.
در قسمت شیر ما شما آلت اپ ایرو هم شارتکتش هست. میبینیم که از طریق شیر میتونیم باز بکنیم. ما بخوایم هم یک عکس با کسی شیر بکنیم از طریق واتساپ، از طریق اینستاگرام، از طریق اسکایپ میتونیم استفاده بکنیم، یا بخوایم با کسی رو ایمیل بکنیم، یا بخوایم مثلا حتی کپی عکس بگیریم، میتونیم از این آپشن ها اینجا استفاده بکنیم. آپشن مختلفی در وجود داره که میتونیم استفادهش از بهشون. اما آپشن شیر در کلیه در کل پروگرامات چون باز میشه، یه با دیتیل ما براتون گفتیم که مثلا فیدبک هاب چی هست و دیگه اپلیکیشن ها رو بخوایم اینجا دانلود هم کردن میتونیم از طریق مایکروسافت استور. آپشن نیربای تو میتونیم آن آف بکنیم. کانتکست چی هست، خب اینا چیزاست که به شکل دیتیل چون خواندیم دوباره داخل آپشن های زی نمیشیم. خب بعد از اون مشمول چیزی که داریم بعد از او به نام سند فیدبک. اگر ما بخوایم با مایکروسافت فیدبک بدیم از طریق اینترنت، مثلا بعضی پرابلم هایی که وجود داشته باشه، بعضی مشکلات هایی که وجود داشته باشه، ما میتونیم طریق من حیث یوزر، من حیث کاربر مایکروسافت براشون فیدبک بدیم. اونا رو اصلاح میکنه. setting هست. setting از اینجا setting که ما کلیک میکنیم ما شما رو میره داخل اینی بخش با نام فوتو ارگانایزر ان ادیتور ویو و اینجا یک چیز با نام setting داریم. اینی setting بر ما باز میکنه. این setting باز در خود از براتون میگم. اگر بخوایم از اینجا هم میتونیم کلیک کنیم ما شما رو میبره داخل امو setting. پس در امو بخش که رسیدیم در امو ویو ارگانایزر ویو باز براتون میگم. و این دکمه آخری از edit like a pro ای برای ما شما اگر کلیک بکنیم ما شما رو داخل مایکروسافت استور میبره و براتون میگه که شما اینی رو دانلود بکنین. مایکروسافت کلیپ چمپ شما رو مجبور میسازه که شما رو دانلود بکنین و از اون من حیث ویدیو ادیتر استفاده بکنین. خب بعد از این دکمه‌هایی که چیز داشتیم، کپشن بار داشتیم یا تایتل بار داشتیم یا پراپرتی منیو ما شما بود، کلیک راست که میکنیم در کانتکست منیو همین منیو ها همین موضوع دوباره تکرار است. مثل سیو است که گفتیم شارتکتش کنترل اس هست، پرینت شارتکتش کنترل پی هست، گفتیم چطور چاپ میشه، کاپی از پد، کنترل سی و کنترل شیفت چیز شارتکت هایشان هست. شیر گفتیم چطور عکس میتونیم شیر بکنیم، آلت اپ ایرو شارتکتش هست. سلاید شو رو گفتیم چطور میتونیم آغاز بکنیم، F5 شارتکتش بود. ست از براتون هر سه شاتش گفتم، شارتکتش کنترل ال از لاک اسکرین و کنترل بی هم شارتکت ازی است که بخوایم در ریدستاپ را اپلای بکنیم. چون کنترل بی رو فشار بدم وقت عکس ریدستاپ چی شد؟ بجای عکس قبلی ست شد. خب بعد از اون شما چی داریم؟ فایل اینفو داریم، آلت انتر شارتکتش هست. در اینجا هم فایل اینفو رو داشتیم، در اینجا هم فایل اینفو رو داریم. فایل اینفو رو با محض کلیک کردن چی از اینجا چی از اینجا چی از طریق شارتکتش برای ما شما این رقم چیز به نام فایل اینفو باز میشه. در فایل اینفو میتونیم این قسمت نام عکس تغییر بدیم، در کدام تاریخ فایل یا یک عکس گرفته شده، در کدام ساعت گرفته شده، در بخش دیسکریپشن خواسته باشه میتونیم یک معلومات اضافه از طرف خود برسانیم. در قسمت اینفو عرض طول عکس، سایز عکس، چند دی پی آی رنگ مصرف شده، چند بیت هست معلومات میده، سورسش کجا هست، فعلا از داخل فلش ما باز کردیم، از داخل سی دی باز کردیم یا از داخل خود می کامپیوتر هست یا از داخل اینترنت عکس ما شما میبینیم. فعلا خب فعلا دس پی سی نشان میده، یعنی از حافظه خود کامپیوتر میبینیم. پات آدرس کامل عکس اینجا نشان میده و لینکش هم نشان میده. اگه ما محض کلیک کردن بالای از لینک میره بر ما شما آدرس اصلی عکس باز میکنه، میگه در این قسمت این آدرس عکس است. اگه بخوایم این پات این آدرس عکس کپی بکنیم ما شما رو بیشتر از این قسمت هم خواندیم که اینجا برش میگیم کاپی پد یا اینجا کلیک راست بکنیم در کانتکست منیو کاپی پد یا کنترل شیفت سی. این کار از اینجا میتونیم با محض کلیک کردن بالا از کاپی این پد کاپی میشه، آدرس عکس کاپی میشه. هر زمانی که ما شما در یکی از برنامه ها بریم برش بگیم پیست، همون پد یا آدرس عکس برای ما شما اونجا چی میکنه؟ پیست میکنه. خب بعد از اون ما شما یک چیز به نام ریسایز ایمیج داریم که پیشتر براتون گفتم که اگه چطور میتونیم سایز بکنیم. ما شما دوباره اد تو فیوریت داشتیم که در قسمت بالا گفتم شارتکتش اف هست و شو فیل استریپ داریم که در قسمت پایینی رو پیشتر ما شما کار کردیم، شارتکتش هم اف هست اگه بخوایم با کیبورد رو کار بکنیم. اوپن ویت داریم، امی عکس با کدام برنامه باز شوه میتونیم از اینجا تعیین بکنیم که با فوتوز لگسی باشه، با فوتوز باشه و اگر میخوایم همیشه با مو باز شه اینی رو انتخاب میکنیم. پیشتری رو در بیرون براتون گفته بودم در ویدیوی گذشته که ما شما قسمت پایین کار کردیم، از اینجا هم میتونیم کار انجام بدیم. اگه بخوایم امی عکس بر ما در فایل اکسپلورر باز کنه، فایل اکسپلورر ما شما روز اول خواندیم، سگن در فایل اکسپلورر بازش کرد من حیث سورس یا منبع فایل و اینی قسمت هم خب کار اینی رو انجام میده. اگه بخوایم ما شما یک ویدیو کلیپ ایجاد بکنیم با مایکروسافت کلیپ چمپ و یا اگر بخوایم عکس حذف بکنیم دیلیت میگیم، کاری بیشتر از اینجا براتون گفتم شارتکتش هم کلید دیلیت هست. و در اخیر از شما دوستای عزیز تقاضا میکنم که اگر ویدیوها براتون مفید قرار گرفته باشه برای حمایت از ما و رشد کانال ویدیوها رو لایک بکنین، کانال سابسکرایب بکنین. با امید دیدار در جلسات بعد و السلام.